سلام، من زهرا جودی هم. تو این ویدیو میخوام خورشت قیمه درست کنم. پایه اصلی این غذا گوشت گوسفندی و لب هست. من از دورچین سیب زمینی برای این خورشت استفاده میکنم. برای لابدار شدن این خورشت از لاب برنج استفاده میکنم. برای ترش کردن این خورشت از پودر لیمو عمانی استفاده میکنم. اگه میخواید یه خورشت قیمه عالی درست کنید، تو این ویدیو با من همراه باشید. مواد لازم برای هر نفر: گوشت گوسفندی 80 گرم، لپه 2 قاشق غذاخوری، پیاز 2 عدد متوسط، پودر هل 1 قاشق چایخوری، زعفرون دم کرده 2 قاشق غذاخوری، ادویه کاری 1 قاشق چایخوری، چوب دارچین 2 تکه، نمک، فلفل و زردچوبه به میزان لازم، سیب زمینی 1 عدد متوسط، روغن سرخ کردنی به میزان لازم، پودر گل محمدی 1 قاشق چایخوری، لیمو عمانی طلایی روشن 1 تا 2 عدد، لعاب برنج نصف استکان، گرد لیمو 1 قاشق مربا خوری، گوجه 3 عدد. گوشت رو با 1 پیاز پوست گرفته توی قابلمه ریختم. آب جوش رو به اون اضافه کردم. قابلمه رو روی شعله زیاد گاز گذاشتم. منتظر موندم تا آب گوشت بجوشه و کف کنه. کف رو از روی آب گوشت جدا کردم تا آب گوشت شفاف بشه. حالا ادویه کاری و چوب دارچین رو اضافه میکنم تا بوی زخم گوشت گرفته بشه. شعله رو کمتر میکنم. در قابلمه رو میذارم تا گوشت کاملا بپزه. اگر گوشت رو تفت بدم تیره و کم حجم میشه. برای همین من گوشت رو تفت ندادم. اگر دوست داشتی شما گوشت رو تفت بدید. بعد از پختن گوشت رو آبکش میکنم. چوب دارچین و پیاز رو دور میریزم. گوشت رو به آبش اضافه میکنم. برای گرفتن نفخ لپه از شب قبل لپه ها رو تو آب و نمک خیس میکنم. چند بار آب لپه رو عوض میکنم. لپه رو آبکش میکنم. لپه رو توی قابلمه میریزم. آب جوش و نمک روی لپه میریزم. موقع پختن لپه در قابلمه رو نمیذارم. منتظر میمونم تا آب لپه بجوشه و کف کنه. کف لپه رو از آب جدا میکنم تا آب لپه شفاف بشه. وقتی لپه پخت شعله رو خاموش میکنم، ولی لپه همچنان تو آبش باقی میمونه. برای اینکه زعفرون عطر، رنگ و طعم اصلی خودش رو داشته باشه از یخ استفاده میکنم. زعفرون رو میسابم، 1 تیکه یخ روش قرار میدم و منتظر میشم تا زعفرون رنگ پس بده. برای گرفتن تلخی پوست لیمو عمانی چند ساعت پیش از استفاده از اون لیموها رو داخل آب جوش قرار میدم و زمان استفاده با چنگال پوست اونها رو سوراخ میکنم. گوجه و پیاز رو خرد میکنم، داخل مخروط کن میریزم تا کاملا پوره بشن. پوره گوجه و پیاز رو صاف میکنم، قابلمه رو روی شعله میذارم، آب گوجه و پیاز رو به اون اضافه میکنم و بدون روغن تفت میدم. در قابلمه رو میذارم تا کاملا بپزن. وقتی آب گوجه خشک شد کمی روغن توی قابلمه میریزم. پوره رو تفت میدم تا خوش رنگ بشه. برای خوش رنگ تر شدن گوجه کمی زردچوبه با اون اضافه میکنم و زردچوبه رو هم تو روغن تفت میدم. بعد از درست شدن سس شعله رو خاموش میکنم. برای جا افتادن خورشت من از دیگ سنگی استفاده کردم. برای اینکه دیگ سنگی ترک نخوره و نترکه باید حتما از شعله پخش کن و شعله ملایم استفاده کنیم و اینکه دیگ خالی رو روی شعله نذاریم. پوره گوجه که روغن داره رو توی دیگ میریزم و شعله رو روشن میکنم. چون شعله خیلی ملایمه چند دقیقه طول میکشه تا دیگ گرم بشه. حالا لپه رو آبکش میکنم. کمی روغن توی تابه میریزم. لپه آبکش شده و کمی زردچوبه رو توی تابه میریزم. لپه رو تفت میدم تا تو خورش وا نره. وقتی دیگ سنگی گرم شد لپه رو داخل دیگ میریزم. گوشت و آب گوشت رو اضافه میکنم. لعاب برنج رو اضافه میکنم. در دیگ رو میذارم تا همگی با هم بجوشن. حالا پودر لیمو عمانی، زعفرون آب کرده، پودر هل، پودر گل محمدی و فلفل رو توی دیگ میریزم. در دیگ رو میذارم تا خورش جا بیفته. برای اینکه خورش روغن بندازه 1 تیکه یخ به خورشت اضافه میکنم. برای اضافه کردن نمک حتما باید خورشت چشیده بشه.
خورشت که جا افتاد اون رو توی ظرف دلخواه ریختم. خلال‌های سیب زمینی رو روی خورشت ریختم. برای سرخ کردن سیب زمینی ویدیو سیب زمینی سرخ شده رو ببینید. برای نگهداری اضافی خورشت باید سیب زمینی ها از خورشت خارج بشن و فقط خورشت نگهداری بشه. در صورت گرم کردن مجدد خورشت بهتره از سیب زمینی تازه سرخ شده استفاده بشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و برای دوستانتون ارسال کنید. اگه هنوز مشترک این کانال نشدید سابسکرایب کنید، علامت زنگوله رو روشن کنید تا در صورت انتشار ویدیوی جدید از اون مطلع بشید.